خب امروز قراره بالم لب درست کنیم، یه بالم لب نچرال که پایه بیسش از همون موم عسل هستش. منتها روغن نارگیل و کره کاکائو رو توی این مدل بالم لب بیشتر میزنیم برای اینکه قراره لبهامون رو چرب و مغذی بکنه، یه لبهای لطیف داشته باشیم، لبهامون رو مرطوب کنه و این خشکه ها و ترک های روش رو از بین ببره. خب اینجا ما یه بشر لازم داریم. چرا بشر برای اینکه اگر روی حرارت بره هیچ مشکلی براش به وجود نمیاد. ما میتونیم حرارت بنماری بهش بدیم، به قول یارو گفتنی یه جوری به قول انگلیسی زبان ها حمام حرارت بهش بدیم، هر جوری که حرارت غیر مستقیم باشه هیچ مشکلی براش به وجود نمیاد. الان من از این استفاده میکنم چون که حرارت خرابش نمیکنه، شما از هر وسیله دیگه ای هم میتونید استفاده کنید. میخوام به اندازه همون قالب 6 تایی سیلیکونیم مواد درست کنم، بیشتر از اون نمیخوام. پس حواستون به مقدار مواد باشه چون این مقدار برای 6 تا پوکه هستش. خب همینجور که میبینید وزن روی صفر هستش. من حدود 9 گرم یا 10 گرم موم عسل استفاده میکنم. موم پرک عسل هستش. این مقدار کافی. گفتم کره کاکائو رو داریم، کره کاکائو میخوایم استفاده کنیم. یه تیکش رو برمیدارم ولی فکر میکنم این زیاد باشه، حالا امتحان میکنیم دیگه. خب این مقدار کافیه. کره کاکائو رو حدود 5 الی 7 گرم ما اضافه میکنیم. در اینجا میخوام روغن کرچک رو اضافه کنم. چگالی خیلی بالایی داره، وزن رو به سرعت میبره بالا. مقدار کمی، بیشتر نریزید. من الان حدود 6 گرم روغن کرچک ریختم. 6 گرم باقی مونده رو روغن نارگیل استفاده میکنم. یه مقدار بیشتر هم شد. حواستون باشه مثل من زیاد یوهویی دستتون رو نبرید که حجم زیادی نریزه. ریز ریز بریزید تا همون 30 گرم بیشتر نشه، چون 30 گرم گفتم برای 6 تا پوکه کفایت میکنه. خب من از این دستگاه میخوام استفاده کنم، منتها روی حرارت 50 درجه سانتیگراد بیشتر نمیخوام بذارم چون نمیخوایم که این مواد خراب بشه. شما از هر وسیله دیگه ای استفاده میکنید نباید بیشتر از 50 درجه حرارت ببینه این مواد. روشنش میکنم که گرم بشه. خب برای اینکه این بالم لبمون زیاد شیررنگ و بیرنگ نباشه، در واقع یه کوچولو رنگ صورتی بهش میزنید. شما از هر رنگ دیگه ای بخواید میتونید استفاده کنید، رنگ طبیعی لبو، رنگ توت فرنگی، هر رنگی که بخواید میتونید بزنید. این رنگایی هم که من استفاده میکنم رنگای معدنی هستن، خوراکی هستن و هیچ مشکلی ندارن. نمیخوایم رژ لب درست کنیم، میخوایم بالم لب درست کنیم، پس یه مقدار کم کفایت میکنه. خب چقدر اطرافش رنگ ریخته بود که باعث شد بریزه بشه. یه کوچولو به اندازه 1 گرم هم شاید نمیشه. این پیگمنتش خیلی پایینه. از رنگ و به اندازه نوک قاشق چایخوری رو بهش من اضافه میکنم. حالا میذارم روی حرارت و منتظر میشم که این مواد آب بشه، یک دست بشه. آخر سر یک کوچولو ما هم میزنیم. خب کره کاکائو آب شده، موم هم داره کم کم آب میشه. موم پرک عسل میبینید که چه رنگی گرفته، یه صورتی خیلی خیلی ملایم.
ما منتظر میمونیم تا موم آب بشه و قالب بگیریم. خب میبینیم که کاملا آب شده. از روی هر برمی داریم. دستگاه خاموش میکنم. خب اگه از این قالبای سیلیکونی استفاده میکنید سعی کنید قبلش اینا رو داخل فریزر بذارید خنک بشن، مواد به قالب نچسبه. و یه کار دیگه ای هم که میتونید بکنید قبل از استفاده مقدار خیلی خیلی کوچولو خیلی کم داخل خونه هر قالب رو به این شکل روغن بزنید. این باعث میشه که دیگه با خیال راحت از قالب استفاده کنید بدون اینکه مواد بهش بچسبه یا خراب بشه. ولی اگر که از قالب‌های فلزی استفاده می‌کنید اونا هیچ مشکلی براشون به وجود نمیاد و چسبندگی مواد نداره. ظرف یه خورده داغه. خب من اینو میذارم داخل یخچال با مدت 20 دقیقه کفایت میکنه. 20 دقیقه تازه زیادش هم هستش. خب قالبو از تو یخچال در آوردم. اضافیای روشو با کاردی چیزی که تیز باشه روش بردارید. خب قسمت بالاییشو جدا میکنم، بالایی سیلیکونو که بتونم قالب بگیرم. میبینید که به خاطر اون روغنی که من داخل قالب ریختم وقتی میخوام اینو بلند کنم یه مقدار باهاش بلند میشه. خب اینجا 6 تا پوکه رو آماده کردم. باید پوکه رو بچرخونید تا قسمت بالایی بیاد. به این صورت داخلش میبریم تا انتها و خیلی راحت میکشیم بیرون. و همین سادگی. همچی که ملاحظه میکنید خیلی تمیز، صاف. شما 50 تا هم از این خونه ها داشته باشید، یعنی یه قالب 50 خونه ای داشته باشید، به همین سادگی میتونید قالب بگیرید و کار کنید. قالب‌های فلزی دوستان خیلی بهتر هستن از هر لحاظی. از این که من بهتون گفتم اینا رو میتونید داخل فریزر بذارید که مواد بهش نچسبه یا روغن بزنید دیگه. برای قالب‌های فلزی این مشکلات به وجود نمیاد. یکی هم این که قالب‌های فلزی خیلی کارو تمیزتر در میارن. حالا من توی ویدیوهای دیگه از قالب‌های فلزی استفاده میکنم تا شما بیشتر با این مقوله آشنا بشید. الان میخوام تست کنم.
یه کوچولو رژ دارم که حالا نیازم نیست زیاد پاک بشه، ولی برای شما فکر کنم. انقدر نرم، لطیف، سبک، عالیه. یعنی بهترین بالم لبیه که شما میتونید برای خودتون درست کنید، برای دوستاتون درست کنید، هدیه بدید. بهتر از این نمیشه. روغن کرچک، روغن نارگیل، بهترین چیز برای لب، کره کاکائو و موم عسل. دیگه چی میخواین؟ این بالم لب فوق‌العاده است، حتما امتحانش کنید.